زنی من که داشتن هدفی بسیار روشن داشته باشه. تارگتش باید روشن واضح باشه. تارگت امام حسین علیه السلام بسیار واضح بود. باید یزید را رسوا میکرد. باید امت را باید اصلاح میکرد. باید اسلام را باید بچاو میکرد. زیرا اسلام را که یزید و یزیدیت در از بین میبرد و بنی امیه میبرد، باید امام حسین که قیام کو بچاو میکرد. این هدف بسیار واضح داشت. انسان ها، جوان ها، وقتی انسان که جوان ها ملاقات مونه او تو 12 بعد مثال که تو پر چیکار مونی، والله مگه آقا خبر ندارم. هدف چی واضح نیه، هدف چی مبهم است. دیروزم گفتم در حوادث دنیا خود خو میله و در آرجه کی برد انسان کی سیلاب کی مایه، انسان دمنی سیلاب کی غرق شونه، آرجه کی آو شیر برد آو یا نورو آرجه کی برد و چیکار نه آو یا نورو دیگو چټان چې کسته شیر میز سر شیر دیگو سنگ کسته میز نه ازوبات انسان کسته از بین موره. جوانهای از ما باید هدف شی باید روشن باشه. در میدان سیاسی هدف از ما باید روشن باشه. پاچا خان دمنی کویت آمد، منی بلوچستان آمد و باید شما زمین باید بخرین، باید جایداد باید بخرین، جایداد باید بخرین. یک هدف واضح از لحاظ ازی که جمعیت شما، زمین شما زیاد شونه شما باید جایداد بخرین و اونا جایداد کسته خرید. موهر تو کو مو در حوادث زمانه خود خور کسته میلی حتی اینقدر اهداف مهم نیسته، واضح نیسته. ما حتی سرای نعمت را ممکنه یگو خانه را یگو کلان جایداد خور بیدید دیگه قوم ها سودا کنیم. امام حسین علیه السلام از مدینه کی رایی شد در بسیار واضح الفاظ محمد حنفیه بیرار خور درو مگه که هدف از ما یه که ما اصلاح امت کسته کنم، ما باید بنی امیه را رسوا کنم، ما باید امر بالمعروف و نهی منکر کسته باید کنم. اهداف خور بسیار واضح بیان مونه، مقصد خود بسیار واضح بیان مونه. مو در زندگی از مو مقصدهای از مو واضح نیه. در گفتم در حوادث زمانه خود خور میتر میلی. باز در یک نکته بسیار دلیلی بسیار محکم بسیار خوب در خدمت شما میگم چرا انسان ها باید اهدافش باید واضح باشه. البته از لحاظ علمی نفسیات و روانشناسی بسیار زبردست نکات گفته درباره ازی که انسان اهدافش باید روشن باشه. شما توقین اگر انسان هدفش واضح باشه، هدفش روشن باشه، افکار انسان متمرکز مشنه. هدف واضح، تارگت واضح، مقصد انسان بسیار واضح باشه، افکار انسان، ذهن انسان که خالق زندگی انسان ها هسته، خالق زندگی انسان هسته، یعنی امی ذهن انسان هسته که زندگی انسان را هندل مونه. اینجی این ذهن که استم توانایی خو کی اما بالقوه توانایی داره او را بالفعل مونه، او را محقق مونه در دنیای خارج. اگر انسان هدفش واضح باشه. از طرفی اگر انسان ها هدفش واضح نبود، اگر تارگتش واضح نبود، اونجا زنی من امی ذهن که خالق زندگی انسان است، یعنی انسان را زندگیش پیش مبره، اینجا مو ابتکار بودن ذهن توجه کن. ابتکار بودن ذهن، خلاقیت ذهن بالقوه منجی ممنه دیگه پیش نموره، در میدان خارج خود نشون نمیده. لذا هدفی که انسان روشن داشت این ذهن کار کدو شروع مونه. کار که شروع کرد در میدان که استشیر کمک مونه. لیکن اگر هدف انسان واضح نبود، مقصد انسان واضح نبود، اونجا زنی من برادرانی من اینمی ابتکار بودن و خلاقیت ذهن انسان امونجا بالقوه کسمون. لذا مو باید طرف ازی چیزم توجه کنی، هدف خو بسیار واضح کنی. در سرزمین کربلا امام حسین علیه السلام تمام اصحاب و در رأس از اینا حضرت ابو عبدالله علیه السلام هدف شکسته واضح بود. انسان باید اهدافش چی خصوصیات باید داشته باشه؟ اهدافش یک ای که هدفش باید مثبت باید باشه، هدفش باید اخلاقی و انسانی باید باشه، هدفش باید به نفع و فایده از خودشی، فامیلیشی و افرادها باید باشه، جامعه باید باشه. منفی اهداف نباشه. بعض از افرادها اهدافش منفی است. پیسه کمایی کدوی خالی از هر راه باید دزی پیسه باید برسه، حق مردم را میگیره باید پیسه باید برسه، حق بیرار مخره باید ازی هدف کو باید برسه، حق والدین خور کسته مخره دزی باید هدف برسه، حق یتیمار مخره باید دزی هدف کسته باید برسه. عزیز مو شما نسبت به زندگی خو اگر میخوایی این خصوصیات را منی پیدا کنی، مو میتونی بحران را تبدیل کنی به یک اپورتونیتی و به یک مواقع بسیار خوب، مواقع بسیار خوب.